محبوب من نزدیک تربیة زیرا شب آرام است و ستارگان بی سوی ما خم شدهان تبشنوند تو بار سالها رابر شان هیت حمل کرده های اما اکنون بی تو میگویم گذشته در بزار زمان آواز خود راس روده است نوت هایش وارد خون تو شده درس هایش رودخانی های در سنگ قلبت حق کردهند اس جامی که خالی شده است دیگر ننوش خاکسترها را چنان چنگ نزن که گوی آتش هستند شعلو قبلا استو گذشته و گرما زخم و راز خود را بر جای گذاشته است هدف برآورده شده است رهایش کن چرا پشت در بستو نشستو وری میکنی تا دوبارو باز شد چرا بهی لباس های دیروز چنگ میزنی انگار که تو از بعد های فردا حفاظت میکنند دوست من دیری که جستجو میکنی پشت سرت نیست محبوب از قبل جالتر رفتو است چراغ روح تو را در دست دارد و منتظر است دنبالش بروی رد بهایی که درگرد و خبار می پرستی در باران بعدی ناپید خواهند شد نور زنده در رد پاها نیست بلکه در کسی است که آنا هر ساختی ہر غمی کے تحمل کردی معلمی بود ہر شادی راہنما خیانتها بوسها سکوتها طوفانها ہر اقدام موسیقی خود رانا وقتند تا تو رقص تسلیم را بیاموزی آنها پیامآور بودند نه مقصد چرا بعد زنکا پیام رساند شد بی پیام رسان چنگ بزنی چرا در بیزار خانهایی بنا کنی وقتی که کاران رفته است تو محبوب مانند نیای هستی که گذشته هو چاکوی بود که تو را تهی کرد و جاهایی را برای عبور نفس الهی پدید آورد آیا تا ابد برای آن چاکو آزاداری خواهی کرد یا خود را بر لبان دوست خواهی گذاشت تا نغم نواخت و شود هر زخم اتاکیز موسیقی را درون تو گشود است زخم کار خود را کرده است زخم راستایش نکن موسیقیایی را که اجازو میدهد ستایش کن گذشته رودی است که بی دریا ریخته شد هست پر ساحلان بایست و خدا حافظی کن انتظار نداشته باش که رود بی رکب بیز گردد زیرا تو هرگز نباید در آبهای دیروز غرق شوی به جای آن روی به سوی اقیانوس اکنون کن جایی که حرکت رهای زنده با امکان است جایی که محبوب با اگوشی گستردهتر از افق منتظر است فکر میکنی چیزی را آنجا در سایه های دیروزت از دست داد های فکر میکنی تکهز تو در خرابه ها بی زنجیر کشیده شده است اما گوش کن رخ نمیتواند توسط زمان زندانی شد آنچه از دست دادی تنها پوشی بود پوستی که بیش از آن رشد کرده بودی محبوب آن راست تو گرفته بتوانی برهنه هو بی سوی آزادی قدم بگداری پوشیده هو تنها در نور چرا برای پلهای که پارا شده هستگری مکنی وقتی که بلهایت برای پرواز بی لرزهو درامدهند درویشان نمی چرخند چون مخواهند بی جایی که آغاز کردند بیز گردند بلکه چون چرخش مرکز خیر متحرکی را آشکار مکند بچرخ محبوب بچرخ بگدار گذشتو در حرکت حل شد بگدار اندو هیت مثل قلبرگ های از دامن روح تو فریزند رقص جاودانه استم بهی دیروز اهمیت نمیدهد این فقط بهی مرکز اهمیت میدهد محوری که محبوب در آنجا منتظر است آیا نمی بینی حتی حافظو هم چیزی جز سایه‌ای نیست که توسط نور حضور می آفتد داستانهایی که درباره گذشته برای خود میگویی اینها حجاباند نهو آینه حجابها را پارها کن بگدار آینهو بدرخشد آینو گرد تاریخ را در خود نگاه نمیدار دون فقط آن چورا که هکنون در پیش رویش استاد است
مناکس میکند عمیق نگاه کن و چهره دوست را که تو نگاه میکند خواهی دید بله گذشته تو را آزرده است بله همچنین تو را بلا برده است اما کاران به پایان رسید است بی چسبیدن است زوال به رها کردن است شکوفایی که لزبی خاکی که رشد کرده است نمیج سبدر صورتش رابی سمت خورشید بالا مبرد تو نیز باید صورت خود را بالا ببری زیرا عطر روش تو برای بادهای امروز است تصور کن محبوبی که در گوشت آواز میخواند سبز خاموش میشد آیا میخواهی که لبها همان نوت را بی تکرار بخوانند یا نزدیکتر خواهی رفت تشنو ملودی بعدی محبوب همیشه در حال آواز خواندن است اما اگر بی نوتهای دیروز بچسبی موسیقی را که در این لحظه جاری است از دست خواهی داد مرا اشتباه درک نکن عزیز گذشته دشمن نیست آن خدم تگذار تو بود آموزگارت همان چین تو در یک بار بس پاس بهی آن تعظیم کن سبز برخیز و دامو بده مدام تعظیم کردن سایه را با خورشید اشتباه گرفتن است سایه حرکت میکرد زیرا خورشید همیشه در حال حرکت بود خورشید را دنبال کن شرابی که دیروز در میخانه نوشیدی پیش زندر رگهایت سوخته است چرا از جام خالی بیشتر طلب میکنی بیا میخانه امروز باز است شراب شکل هی تازه کفالود و سریز است نگهبان میخانه تو رابی نام صدن میزند چرا بیرون نشسته ہے و با خاطرات قدیمی مستی هنگامی که یک مستی جدید در حال ریختن است بهی تو میگویم عزیز هر غم دری بود تو گمان میکردی که پایان است اما چوب پای های بود گمان میکردی که قبر است اما رحم بود گذشته تو را بارها متولد کرد هر بار تو را شکستانور بیشتری وارد شد آیا باز هم بی پوسته ہی شکسته باز میگردی یا بی جلو حرکت میکنی روشن و نوپا بیابان آن چوبود پشت سر تو است باغ آنچه هزدر برابر تو گسترده است با این وجود هنوز بین آنها نشسته های بی عقب خیره شده و برای بازگشت بعد خشک گریهی میکنی آیا نمیبینی که هگلای رزنام تو را میخوانند آیا بو یاس را در نسیم حس نمیکنی زندگی در پای تو شکوفه میشود آن را برایشان معاملو مکن حتی اشتباهاتت مکتس بودند میفهمی حتی لحظه های نابینای تو است معشوق ساختو شده بودند تا تو رابی بین شمیکتر هدایت کنند اگر آنها را نفرین کنی دستنوی سنده های که آنها را در دستاند نوشته نفرین کرده های بهتر است دست را ببوسی از در سپاسگزار باشی و ادامو دهی جواهر در کف دستت قرار گرفتو است چرا بی خاک و خبار مردن چنگ بزنی رهکن محبوب رهکن همان طور که درخت برگهای پاییزیاش را رها میکند بهاری که دو بار ہو لباسش خواهد کرد را باور دارد رهکن همان طور که ما سایهاش را رها میکند و بهی کامل بود نور تسلیم میشود رهکن همان طور که اکیانوس هر موج را رها میکند و میدان باز دیگری بر خواهد خواست رهکن همان طور که نفس از بدن تو خارج میشود فقط برای آنکی بیهانوان هدی بز گردد میپرسی چگونه ہو باید چنگ محکم حافظه درد پشیمانی شیرینی دلتنگی را رها کرد میگویم چنان بی اکنون عاشق شو که گذشته طعم خود را از دست بدهد از جام حال بنوش در آتش حال برکس در آغوش حال دراز بکش وقتی معشوق تو را در این لحظه در آغوش میگیرد حتی یاد آغوش های قدیمی نمیافتی بوس و ازلی تمام ارواح را میزداید محبوب جهان گذشتهات را در جیبش حمل نمیکند هیچ گینهای را نگه نداشته و حساب و کتاب نمیکند همیشو تازه همیشو در حال گسترش است هر سپیده دنبا کلمه موی به نهایت نکاشی میشود پس چرا با بستری سنگین از بومهای عدیمی بر
پشتت راہ میروی آنها را کنار بگدار ببین چقدر سبق مشوی ببین که بدون بار چطور بعد تو راه با خود میبرد گذشته بی وظیفه خود عمل کرده است روحت را مثل خمیر ورز داده فشرده کشیده و نرم کرده تو را برای آتش نور محبوب آماده کرده است کنون تو نانی ہستی که در گرمای عاشق و رامد ہے دوباره ہو به آرد تبدیل نشو نخوا که دوباره دانهای شوی تو قرار است با عطر و نرمی و گرمای خود به جهان غدا ببخشی ترون ترا بنگر محبوب تو زخم ها نیستی داستان ها نیستی سایه ها نیستی تو شال های هستی که ازمایان آنها سوخته ها نوری که آنها را آشکار کرده عاشقی که از آنها جان سالم بی در برده هست تو جاودانو هستی در حالی که گذشته فقط لباسی اس ساعت است که حالا نازک شده از آن بیرون بیا پرهن ہو بھی آغوش دوست برو فکر نکن که رها کردن بی معنی فراموشی است نه بی معنی بی یاد آردن همی اکتر است به معنی دیدن دست محبوب در هر پیچ و خم در هر بوسه و زخم است به معنی تعظیم با شکرگزاری است نو زنجیر به معنی اجازه دادن بی حافظ و برای حل شدن در حکمت اندو بی ترهم شادی بی خدمت است گذشته وقتی بهی آن رهایی بدهی نشکر می شد مرا بشنو محبوب تو باغی هستی نه دانه خشکیدو تو اقیانوسی هستی نه بسته رود خانه خشک تو رقصندهی هستی نه کفشهای شکسته تو نوری هستی نه چراغ خاموش چرا باید در خرابه های دیروز نشسته باشی وقتی که کاخ امروز باز است پر از موسیقی و شراب وارد شو بدون تردید وارد شو اکنون بیا محبوب با دوستان باز منتظر است گذشته شما را بی اینجا رسانده است این تنها وظیفه‌اش بود از او تشکر کنید رهایش کنید و به آغوش های براید که هرگز شما را رها نمی کنند روح محبوب می بینم چگونه و دستانت بهی شدت بهی رشته هی که بود پیچیده است شما این رشته ها را به رده های غم و خاطر هی مبافد اما آیا احساس نمی کنید چقدر سنگین شدهاند این رده دیگر شما را گرم نمی کند فقط شما را می بندد پارچه از اوهام بافتی شده است داستان ہے کہ توسط صدائی گفتی شده که قبلا در سکوت ناپدید شده است محبوب زمزم و مکند رهش کن دوستان شما برای محکم گرفتن غبار ساخته نشدهاند آنها برای باز شدن برای افشاندن بدرهای نور برای جماوری گلهای رزدر باغ اکنون ساختو شدهاند آهنگی وجود دارد که فقط در لحظه و حال نواخته میشود و نوازنگان بهشت منتظر شما نمی مانند تابر گردید آنها برای کسانی می نوازند که با گوشهای تازه شنو هستند البهایشان آنقدر بدون بار است که نتهای مخفی بین هر صدا را بشنوند گذشته قبلا آهنگ شرابی شما آرائه کرده است و اگرچه ممکن است پاکی کمرنگ را حمل کنید موسیقی واکری پیش رفته است مانند کاروانی که در افق ناپدید می شد چرا بی دنبال چیزی بدوید که قبلا در فاصله و حل شده است نگاه کنید کاروان دیگری از راه رسیده پر از گنجینه و نام شما را می خواند این کاروان را بی خاطر این که چشمانتان بی خاطر گرد و غبار دیر روز خورشید است از دست ندهید آیا به یاد دارید چند بار فکر کردید که هرگز زندو نخواهید ماند و با این حال اینجا هستید نفس مکشد و این کلمات را مشنوید این چو فکر می کردید شما را خواهد کشد تنها لایه از دروغ را از بین برد و دربان عمیقتری از جاودانگی را درون
شما آشکار کرد گذشته کرهی بود و شما عزیز تو لاحستید. چرا پس بی جای پوشیدن در کشندگی که بی شما داده شد، در سوگاتش نشسته هد که میاگری ابلن رخ داده است. شما تصفی شدهاید، بدون زنجیر بی روشنایی قدم بگذارید. افرادی هستند که زخمهایشان را بیشتر از شفایشان دوست دارند. آنها اندوه خود را ماند گواهری سیکل می دهند. معبد بر روی پشیمانی های خود می سازند. یکی از آنها نباشید. آن جواهر شیشو است، آن معبد کفسی است. هر دو را بشکنید. محبوب نمی خواهد شما اندو را بپرستید، بلکه همی خواهد بی شادی تسلیم شوید. دوست نیازی ندارد که شما جای زخمهایتان را بی پیان بازگو کنید، بلکه آمادگی تبدیل آنها بی پنجرهای را مخواهد که نور بی آنها وارد می شود. هر زخمی میتوان قدرگاهی باشد اگر اجازه دهید، اما اگر چنگ بزنید سفت می شود و شما سیر گذشتهی خود می شوید. بهی آستان هی این لحظو با دوستان خالی بیاید. محبوب مخواهد هدی هاینو در کف دوستتان بگدارد، اما دوستان پر از دیروز آن را نمیتوانند دریافت کنند. سنگها را رها کنید، نام های نارسیده را رها کنید، نام کسانی که شما را ندیدند را رها کنید. حتی پیروزی هایی که غرورتان را باد میکنند را رها کنید، زیرا غرور نیز زنجیری بی دیروز است. آریان در بادهای امروز بایستید و خود را در جامعه های ابریشم نامشهودی که توسط کسی که شما را فراتر از کلمات دوست دارد می بافد خواهید یافت. حافظ و چیست جزدودی که ذاتی که مدتها خاموش شده برمی خیزد اگر بی دنبال دود بروی. چشمانت را می سوزاند، دیدت را مبهم می کند و ریحهایت را خفه می کند. اگر بی جایان بی سویاتش جدیدی که در برابرت محسوس برگردی، دود میں ہمیں شد و گرما بار دیگر تو را فرا می گرد. خاکسترها را نفس نکش محبوبم، شعلو اکنون را نفس بکش. هر صبح ایک رستاخیز است، آیا نمیبینی؟ گذشت تو هر شب میمیرد و با این حال تو مانند آزاداری هر سپید دم بی سر قبر میروی و استخوانهای دیروز را بیرون میکشی. این مراسم را متوقف کن، بی جای آن، بی جشن عروسی امروز بپیوند. فرشتگان موسیقی دانان هستند، ستارگان فانوس ها. محبوب داماد روح توست. چرا در میان سنگ قبرها میایستی وقتی که جشن در انتظار توست؟ اقیانوس هرگز از موجی که به ساحل برخورد کرده نمی خواهد برگردد. جزر اومد هرگز برای آبی که عاقب میرود آزاداری نمی کند. به ریتم به دربان ابدی اعتماد دارد. تو نیز باید اعتماد کنی که آنچه رفته قرار بوده برود و آنچه قرار است باید خواهد آمد. قلب تو ساحلی است محبوبم، امواج تجربه میرسند و ناپدید میشند، اما تو باقی میمانی شاهد ابدی. به هر هجوم بوسیدو میشوی اما به هیچ متعلق نیستی. رها کردن فراموش کردن نیست، بلکه بی یاد آوردن بی شکلی حقیقت است. این دیدن دستلهای در هر حرکت که داشته است خیانت دزد نبود، بلکه فانوسی بود که به تو نشان میداد اعتماد تو که جا باید باشد. فقدان خالی نبود، بلکه دری بود که بی کمال عمیق‌تر باز میشد. درد آلمانه نبود، بلکه چاکایی بود که تو را بی ابزاری از عاشق تبدیل میکرد. اگر بی چاکو خیرو شوی موسیقی را از دست خواهی داد، اگر بی سایی خیر شوی سپید هدم را زیاد خواهی برد. عزیزم روح تو پرنده است، آن را به شاخه دیروز زنجیر نکن. بلهایش برای گسترش برای پرواز بی آسمان های ناشناخته ساخته شدهند. شاخه نقش خود رای فکرده، آسایش دیدگاه و امنیت را فراهم کرده است. اما کن ندای بعد بلندتر است،
ندائے آسمان بیکران غیر قابل مقاومت است. آیا بی خاطر ترس از ترک شاخه پرنده راز پروازش محروم خواهی کرد. محبوب در آسمان است نه در پوست درخت. اعتماد کن بپر اوج بگیر. قلب تو کاروان سراست و مسافران می آیند و می روند. هر مهمان گذشته های است که پیامی باری هدیه‌ای بی همراه دارد. برخی در سکوت آمدند، برخی با خنده، برخی میزهای تو را شکستند و تو را گریاندند. اما هر کدام دوست فرستاد شدند و هر کدام بدری در خاک تو کاشتند. اکنون آدمهایشان محو مشود، اتاقهایشان خالی است. به دنبال آنها به شب ندو. بدرهایی که بیجا گذاشتند را آب بدو و خواهی دید که باقی درون شکوفه میشد. هدف از هدورشان نبود بلکه همیوهای بود که کاشتند. محبوب در باد زمزمه هو میکند. سایها را در آغوش مگیر زیرا که همن خورشیدم. انعکاس ها را نجسب زیرا که همن صدا هستم. ویرانه ها را نپرست زیرا من شهری هستم که همواره هنو میشود. هر لحظه معبد وجود رازنو میں سازم. اما تو ہم اچنان بھی خاک چیزی که فرو ریختو باز می گردی. سرت را بالا بگیر محبوب ببین که چگونه هو دیوارها با نوری تازه مدرخشند. چگونه هو گمدی با ستارگان مزین شدست. تو معبدی هستی که همیشه باز سازی و نو می شود. حتی شادی گذشته هات میتوان تو را مکیت کند اگر آن را بپرستی. شیرین ترین خاطرات میتوان زندان شاند اگر بخواهی که بدون تغییر باز کردند. محبوب ثابت نستم، محبوب رود جاری، شعلو رقصان و ستارو در حال حرکت است. اگر بخواهی شادی را منجمد کنی می میرد. پگدار حرکت کند، پگدار تحول یابد، پگدار تو را دوباره هو غافل گیر کند. از آبهای راکد ننوش، از چشمهایی که کنون جاری میشود زلال و زنده بنوش. محبوب به دقت گوش کن. هدف گذشته هو تعریف تو نبود بلکه تصفیح تو بود. تو کوزا گلی که قبلا حمل میں کردی نستی اب تو شراب ریختی شدهای. کوزا ممکن است بشکند ظرف شاید خرد شود اما شراب جاودان و روان است. البهارا در مسیر مستمکند. شراب باش نهو کوزا عطر باش نهو ساکی گلی که بریده هو پامرده شده. آهنگ باش نهو ساز شخص تو چرا درد خود رامانند گنج محافظت میکنی آن را جلا میدهی و به دیگران نشان میدهی. انگار که حسبات ارزش توست. درد هرگز قرار نبود هویت تو باشد. قصد داشت که حل شود دروگه را بسوزند و تو را باز کند. بگذار برود خوت شعلو شو عاشقی شو که درد رابی وجود آورد تا فقط عاشق عمیق تری را که در پسان پنهان بود برم لکند. دوست زمزمه همه کند نمیتوانی از آغوش من بیفتی. هر غمی که تصور کردی تو را نابود کردو است. در حقیقت دوست من بود که تو را دوباره شکل می داد. هر شادی آئی که فکر کردی از دوست دادی های راهی بود که همین برای آمادی کردن شادی بزرگ تر فراهم کردم. نقاب را بچهره اشتباه نگیر. نقاب مایا فتد اما چهره هو باقی می ماند. رقص تغییر می کند اما رقاص جاودانوست. محبوب گذشته هو بهی تو تعظیم کرده و کار خود را بهی اتمام رسانده است. در مقابل تو زانو میزند و میگوید آنچه دستور داده شدم را داده هم. آن را مجبور نکن روی سحنه هو بماند وقتی نمایش بی پایان رسیده است. آن را تشویق کن از آن تشکر کن سبز بی سمت پرده جدیدی که در حال پرده برداری است پرو. تئاتر زندگی وسیع است و محبوب هم نمایش نمهنویس است و هم بازیگر. همواره در حال خلق و همواره در حال شگفتی آفرینی. ستارگان بلای سر تو بی آسمان دیروز نمی چسبند
هر شب جديد است هر صورت فلکی دوباره متولد میشود. چرا تو ای فرزند که هن بهتری که دیروز چسبید هی وقتی ستارگان امروز از ابل در حال سختن هستند تو خودت یک صورت فلکی هستی اما نورت بی حال تعلق دارد. رها کن محبوب رها کن همان گناهو که طوفان برانش را رها میکند، همان گناهو که زمین شکوفهایش را رها میکند، همان گناهو که شعله دودش را رها میکند. رها کن و آزاد خواهی شد، زیرا آزادی چیزی نست که با تو دادو شد. آزادی آن چیزی است که باقی میماند وقتی دست از وابستگی برداری. محبوب تو با زنجیرهای خاطرات بیهی دور مچ پایت نشست های و باور داری که آنها تو هستند، اما تلاچه ارزشی دارد اگر مانع رفتن تو بی سوی چمنزار امروز شد. چمنزار پر از شکوف هست، هر گلبرگ نامت را زمزم هو مکند، هر نسیم داروتت مکن تا برگسی. و با این حال بانگشتانی لرزان زنگار که هنو را متمرکز مکنی گئی که هنگی است نمیتوانی مزهی اصل را بچی وقتی دهنت پر از خاکستر است. خاکسترها را رها کن مزو اصل را بچش. من تو را دیدهام که در کنار معبد غم خود زانو زدهایی شمهایی برای اشباه گدشتهات محفروزی به گدشته دعا مکنی گوی خدای زنده ہے است که شاید بازگردد، اما خدای واقعی اینجاست در رگهایت متپد در این لحظه و زنده است. معبد خالی است، شبه نمیتواند پاسخ دهد. معبد دیروز را ترک کن، وارد معبد اکنون شو، جایی که دوست با دوستی واقعی تر اس سنگ منتظر است. مترسی که اگر رها کنی خود را از دست بدهی، اما گوش کن تو تاریخ خود نیستی. تو سکوتی هستی که پیش از آغاز تاریخ وجود داشت و سکوتی که پس از گفتگو شدن تمام داستانها باقی خواهد ماند. تو نفس هستی که دامو معبد وقتی خاطر و حل می شد. تو جرکهای هستی که پیش از زمان وجود داشت و پس از آن نیز وجود خواهد داشت. لباس رابا بودن اشتباه نگیر، دود رابا شعله گذشتو کتابی است که قبلا خواندو شده. برخی صفحات تو را گریستند و برخی دیگر تو را با خندو پر کردند، اما اکنون جوهر خشک شده است. آیا برای همیشه همان جملات را میخوانی یا با احترام کتاب را میبندی و کتاب جدیدی را باز میکنی که محبوب در برابرت قرار دادی است؟ کتاب جدید خالی است، منتظر تسلیم تو، منتظر شجاعت تو، منتظر عاشق تو. پگدار دستت نهسترس بلکز هجان بلرزد هنگام نوشتن فصل بعد با جوهر رو خود میگویی اما نمیتوانم آنچه را که از دست داد هم فراموش کنم. بی تو میگویم آنچه از دست داد های هرگز متعلق بی تو نبوده، همیشه هو متعلق بی محبوب بوده است. برای مدتی بی تو کرد داده شده و وقتی درس کامل شد بازگشت برای آنچو کرد گرفتو بودی آزاداری نکن. برای شمعی که آب مشود آزاداری نکن، زیرا نور آن هنوز در حافظ و چشمان تو مدرک شد و شعله آن بی چراغ دیگر منتقل شده است. عاشق نمیتواند بمرد، تنها شکلان تغییر میکند، ظرفی به ظرف دیگر میرود، همانند رودخانهایی که هرگز متوقف نمیشود. محبوب این دو مهمان است. نو صاحب خانه وارد میشود، مینشند، میآموزد و سبز باید برود. اگر پاهای آن را با زنجیر قفل کنی در خانه تو پوسیده و هوایت را مسموم میکند. بگذار با وقار برود. در مقابل آن تعظیم کن وقتی از در خارج میشود، زیرا به تو هدیه عمق بخشیدی است. چاهی که همدلی میتواند در آن جاری شود. به مهمان خود زندانی نشو. به آسمان نگاه کن، میبینی چگونه هو ابرها میآیند و میروند. آنها باباد بحث نمیکنند، به یک دیگر نمیچسبند.
آنها شناور مشوند تغيير مكنند ناپدید مشوند وهمچنان آسمان گسترده و بکران باقی میں ماند. تو آسمانی محبوب قد اشتهات ابری است. اس شناسایی با چیزی که میگ درد دست بردار. خودت را بیهانوان گسترها بیانتهایی درک کن که در آن هم ہو چیز شناور میشود. حتی شادی نیز اگر بھی آن چنگ بزنی بھی ہم تبدیل میشود. حتی پیروزی ہم اگر در زنجیر باشد زندان میشود. آزادی در چنگ زدن نیست بلکه در رقصیدن با آنچه می آید و تعظیم به آنچه میرود است. درویش بی هیچ کامی از رقص نمی چسبد. هر چرخشی بی محدت ولد تسلیم میشود تا جای برای بعدی باز شود. برقص محبوب بقدار هر لحظو چرخان برود و در این چرخش ابدیت خواهی یافت. محبوب در خاطراتت ساکن نیست. محبوب در نفس تو در تبشرگهایت در نگاه ستارگان بلای سرت اقامت دارد. وقتی بھی چیزی که بودو است بیش از حد چنگ میزنی دوستهایت برای نگداشتن آنچه اکنون است پر هستند رها کن تا در آغوش گرفتو شوی پرسش میکنی اگر رها کنم و ہے چیز نیاد چه. محبوب کتابی حال محبوب تو را خالی گداشتو است. حتی در بزرگترین فقداند آیا همچنان نفس نمیکشیدی. حتی در تاریک ترین شبت آیا تنها یک ستارو نبود. باور کن که خلا تنها جامی است که برای شرابی برتر آماده میشود. باور کن که رها کردن مرگ نیست بلکه رستاخیز است. رز از گلبرگهای افتادیهاش سوگواری نمیکند. بهی فصل اعتماد دارد دانس تو که گلهای بشتری شکوفا خواهنده شد. درخت بهی برگهای پایزیاش نمیچ سبد. هر چند زمانی بی رنگ تلای درخشدند. آنها را رها میکند تارا برای سبزی بهار باز شد. مانند رز باش مانند درخت باش. فصلهای تو تغییر میکنند اما ریشو جان تو ابدیست. سیراب از آب معشوق آیا نمی بینی ای محبوب که هر رهایی اس پیش در ریتم زندگی نوشته شده هست. نفس وارد و خارج می شود. جزر و مدبلا می گرد و فرو مینشند. روز شکوفا می شود و در شب می مرد. پس چرا فکر میکنی میتوانی برای همیشو چیزی را نگهداری که برای قدر در نظر گرفتو شده است. هماهنگی در ریتم است نهو در مقاومت. بهی آهنگی که جهان میخواند اعتماد کن. فکر میکنی اگر رها کنی دافتر هستی اما قدرت در تسلیم است. شعلو بی بعد مقاومتی نمیکند و با این حال همچنان محسوزد و برای نفسی که احاتهاش کرد و زباتر میرکسد. رودخانه هو بی سنگ مقاومتی نمیکند اما درها را میتراشد و زمینها را تغذیه میکند. پرنگونه تو نیز قدرتت را در تسلیم کشف خواهی کرد و نیروی خود را در رها کردن. محبوب تو جمع گدشته هایت نیستی. تو راز زنده های هستی که اکنون در حال آشکار شدن است. گدشتو ممکن است داستان باشد اما تو راوی هستی و راوی برتر از داستان است. دیگر جوهر را پرستش نکن. بی دستی که منویسد ارج بنو و بدان که این دست توسط معشوق هدایت میشود. کسی که پیش از آن که بدانی کلمه بعدی را در جانت زمزمو میکند. دوست میگوید بیا در دروازه هی دیروز درنگ نکن. من آنجا نیستم. من در مسیر پیش رو منتظر هستم و هدایای را حمل میکنم که نمیتوانی تصور کنی. دوست در پشمانی های تو زندگی نمیکند. دوست در شجاعت در حال ظهور تو در تمایل تو بھی قدم گذاشتن بھی ناشناخته و زندگی میکند. هر گامی که بی سوی حال برمیداری بوزهایی بر لبان خداست. گذشته هدف خود را به انجام رساندو است. گذشته پیله بود و تو پروانهایی هستی. بیهنچه زمانی تو را در بر میگرفت باز مگرد. بلحیت را بخشا آسمان را بچش
اطمینان داشت باشکه هوا تو رانگه خواهد داشت زیرا آن نفس محبوب است. تو برای چسبیدن آفریده نشدهی، تو برای پرواز آفریده شدهی محبوب. رود وجود تو به عقب گریان ندارد، در گریان نایست و نیاز مدار که هابهای دیروز بزگرند تا تشنگیات را فرو بنشانند. آبی که نوشیدهی همکنون جزوی است و شده است، در خونت در جریان است. سلول هایت را تغدیه میکند و در تاکک های رازآلود قلبت نجو میکند. طلب دوباره شنکار هدی های است که ابلن بهی تو دادی است. به جایان به آب های تازه بنگر که به سوی تو مشتابند با صدای جاودانه زمزمه هو مکنند و نوید زندگی دوباره هو مدهند. در روح مکانی وجود دارد که گذشته و آینده نمیتوانند وارد آن شوند. باغی مهر و موم شده به سکوت و نگهداری شده توسط عشق. در آن باغل سرخی از حال میرید بیرنگ خون با عطریل هی. اگر بیش از حد خم شوید تا گلبرگه های خشکیده های که برکف حافظی بخش دهان را جمر کنید. گل سرخی که در مقابل چشمان تان در حال شکوفاست را از دست خواهید داد. نگاهت را بلند کن ای حبیب، گل سرخ اکنون منتظر تو است. اتران زبان خداست، محبوب شما را به مهمانی دعوت کرده است و هر غدا تازه آماده شده است. آیا شما این ضیافت را از دست خواهید داد بی؟ این دلیل که هنوز نان کنی دیروز را میجوید. بچش ای محبوب شیرینی ای را بچش که همواره هو برای تو مکتر بوده است. گذشته مدتی شکم تو را پر میکرد، اما این ضیافت ادامه هی دارد و هرگز پایان نمیابد. از حال بخورتا از عاشق مست شوی تا روحت گرسنگی فصلهای گذشته را فراموش کند. گاهی برای آنچه از دست داده هایت گریه میکنید، اما آیا نمی بینید که هیچ چیز واقعی هرگز نمیتواند از دست برود؟ محبوب نمیر باید. محبوب تغییر میدهد. دوستی که دور کرد همان دوستی بود که میو تازهای را در کف دوستت گذاشت. شاید بیش از حد کر بودید تا آن را ببینید. بیش از حد روی انگشتان خالیتان تمرکز کرده بودید تا باغ پر باری که در پایتان اس طرح متوجه شوید. محبوب خم شو و جمع کن. درختان امروز خمیدهاند سنگین از هدای فراوان. هنگامی که هدرایش مرکزد بی هوایی که از آن قدر کرده است چنگ نمزند و هر دایر هیرا واقدار میکند دانس تو که دیگری از این حرکت زادو میشود. تو نیز باید به همین شکل در زندگیات برکسی. هر لحظه را به بکرانگی رها کنی. مطمئن از اینکه خود رقص تو را حفظ خواهد کرد. هیچ چیز را نگیر، بی هیچ چیز آویزان مباش، زیرا چنگ زدن دشمن شک است و شک همان چیزی است که وقتی چنگ زدن از بین میرود باقی میماند. تو زنکره کردن تو را خالی کند ترسداری، اما خالی بودن جامی است که معشوق آن را پر میکند. جامی که هز شراب کهنو پر است نمیتواند طعم تازو را بچد. تمامی آن را بریز بیرون، تلخی را بریز بیرون، شیرینی را بریز بیرون، حتی خاطر هو طعم را بریز بیرون تا اینکه تو ته باشی. سبس معشوق شراب ابدیت را در تو خواهد ریخت. تو را بچنان وجد سرمست میکند که هیچ شادی یا درد گذشته نمیتواند با آن مقایسه شود. آنچه تو آن را مال خود مخوانی همیشه کردی بوده است. عاشقان، دوستان، فصول، حتی بدنی که بھی تنداری همه بی مدت زمانی داده شدهاند و سبس تو وسطان کی آنها را بھی تو کرد داده بود با سبس گری میشند. چنگ زدن مبارزو با طبیعت خود عاشق است. عاشق روان است نمان برد. عاشق بھی اشتراک مقدارد تملک نمیکند. عاشق حرکت میکند ثابت نمیماند. اگر واقعا عاشق هستی رها خواهی کرد، زیرا عاشق بودن یعنی اعتماد به معشوقی
کہ ہر آمد و رفتی را تندیم میکند ستارہ ہائی کے بلائے سر شمع ہستند پستانیاند اما ہر شب تیزو بی ہنظر میرسند نور شان بر چشمان شمع تیزو است آنها اس کے ہنسالی خود فریاد نمیزنند اس شمع نمی خواهند که صورت فلکی دیروز رابی خاطر بسپارید آنها مدرکشند و همین کافی است بدرخش عزیز نقدار نورت با تاریخ سنگین شد از دیگران نخواه که سالهای درخشندگی تو رابی حد بیاورند فقط بدرخش بگدار پر تو امروز تنها گواهی تو باشد گذشته معلمی است که درس راز پیش داده است نگه داشتن معلم در اطاقت وقتی کلاس تمام شده تلف کردن وقت خودت و اوست از معلم تشکر کن به حکمتش احترام بگدار و سبس با انچ و آموخته به جهان قدم بگدار کلاس اکنون خالی است زندگی بیرون است و منتظر شجاعت و برای قدمک داشتن در آغوشش است عزیز بی یاد داشته باش محبوب نگران آنچو که بود نیست محبوب همیشه نجو میکند اکنون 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 در این نفس در این دوربان قلب در این نگاه گذشته آمادگی بود صحنه سازی بود تمرین بود پرده بلند شده است موسیقی آغاز شده است چرا وقتی نورافکن عشق دورابی جلو میخوان در پرده پنهان میمانی حتی زمین نیز را هم میکند کوهها فرو مریزند رودها مسیر تغییر مدهند جنگلها میسوزند و دوباره سبز میشند چرا تو فرزند کی هان باید تصور کنی چیزی را نقداری که حتی زمین رهایش میکند چسبیدن انکار پیوند تو با افرینج است که بیوقف و جریان دارد و دگرگون میشود آزاد کردن یکی شدن باریتم خداوند است به تو این حقیقت را میگویم آغوش معشوق همیشه تازه است اگر با دوستانی پر از عاشقان دیروز زخم های دیروز بخواهی در آغوش بگیری صمیمیتی که اکنون در انتظار تو است راز دوست خواهی داد دوستان را خالی کن عزیز ابدیت اینجا نزدیک در از نفس لبهایش را بر روش تو مفشارد و رازهای را نجو میکند که فقط برای توست آیا نمیتوانی آن را احساس کنی آیا نمیتوانی بشنوی آن موسیقی زیر تمام خاموشی ها شهلو زیر تمام سای هست پس بنوش عزیزم از چشم اکنون بنوش تا خیس شوی تا روحت برقصد تا بی فکر پشیمانی بخندی گذشته کارش را انجام داده و به تو تودیم مکند و میگوید من خدمتک زار بیداری تو بودم او را احترام بگدار و سبز بگدار به شب ناپدید شد همانطور که شمع با طلوع خورشید خاموش میشد زیرا زمانی که خورشید برآمده بی نور شمع نیازی نداری رها کردن از دوست دادن نیست بلکه دگرگو نیست تو آنچه بود را دفن نمیک نیافت آن را مکاری وزمرگان میوهی نادیدنی بر مخیزد هر پایانی بدر بود هر اشکی باران بود هر غمی خاک بود و اکنون باغ آماده است درمیان درختان قدم بزن عزیزم میوهه را جمع کن بچش و ببین که چگونو ہے چیزی بھی هدر نرفته چگونو همو چیز تو را بھی انجا هدایت کردست اکنان دستم را بگیر ای روح روشنائی و بی جلو گامبردار پشت سر خود را نگاه نکن گذشته از روی احترام سر خم کرده است صحنو اکنون به تو و معشوق تعلق دارد بخوان برکس بسوز عشق برز جهان شریک دوست و باتو در رقص جاودانه میچ رخد قدم های دیروز را رها کن به موسیقی اعتماد کن بی آغوش اعتماد کن به کسی اعتماد کن که هرگز ترکت نکرده و هرگز نخواهد کرد ای معشوق گذشته کار خود را انجام داده است رهایش کن به گستر و اکنون وارد شو جایی که معشوق در انتظار توست با جامی لبریز آتشی جاودان
وبوسي کے ہرگز پایان نم یابد.